زادروزت مبارک، زادروزت مبارک. سلام ای فیض استقلال کشور، سلام ای میهن با جان برابر، سلام ای خلق وحدت آفری من، سلام ای ملت بختاوری من. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیونی سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و ممنونم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو مهمان کاشانه های پرفیض شماییم در این شام زیبا، در این لحظه های فرح بخش استراحتی که در این لحظه صاحب جشن مولود دارد و شما می خواهید به تبریکات و خرسندی ایشان هم شریک باشد. ما نیز همشریک خرسندی شما هستیم. آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی دارند، شرکت صدا و سیمای شهری پنجکند صمیمانه تبریک و مبارکباد میگوید. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک، خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی باعث تبریکات و شادباشی است که در این سنه فرح بخش شاه پسر خاندان محمد جان جشن زادروزی دارند. محمد جان دستریک خاندان شما را با بهار 4 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند. پدرتان ابراهیم، مادرتان مهری نیسا، اپهایتان، برادرانتان، خاله‌هایتان، تقاهایتان، عمک‌هایتان، عمه‌هایتان، ینگه‌هایتان، پیوندان و نزدیکان، خویش و تباران، خاصه اهل عائله مصایف ها صمیمانه تبریک گفته برایتان سلامتی، عمری درازی به خزان، طالع بلند و خوشی های رنگین کودکی را آرزو نموده چنین میگویند. محمد جان 4 سالگی تو را بدیدیم شاد باش، 100 سالگی تو را ببینیم ای کاش. 100 سال بیزی، 101 سال بیزی، خندیده و بالیده و خوشحال بیزی. مولود تو امروز به عالم تبریک، خوشحال به 100 سال و چو امسال بیزی، زادروز مبارک باشد. شاه پسر خاندان محمد جان شادم که 4 سالگی بهاری عمرت را جشن میگیریم. آرزومندی آنم که 100مین بهاری عمرت را جشن بگیریم. از درگاه آفریدگار پاک خواهان آنم که همیشه زیبا و نیرومند و سلامت و شادکام بمانی. ما تمنای آن را داریم که خورشید جهان را دائما بر سرت نورافشانی کند و دستی کم و روزی غم را نبینی. به کم و کاست به وایه رسیده نامبرداری والدین بگردی. مولود مبارک باشد. چو سعدی پیر گردی کم نبینی، چو حافظ شاد باشی غم نبینی، چو جامی عاقل و فرخنده باشی، چو سینا در دل و در دیده باشی. زادروز مبارک باشد. نگهبانت خدا باشد، پناهت مصطفی باشد، حبیبت جلد قرآن و حیاتت با صفا باشد. زادروزی نکو مبارک و خجسته باشد. محمد جان جمله مولودت مبارک، همان رخسار خوشنودت مبارک. تمامی خانواده بر تو گویند محمد جان روزی مولودت مبارک. ای بلند اختر خدایت عمری جاویدان دهد، آنچه پیروزی و بهروزی در آن است آن دهد. زادروز مبارک باشد. محمد جان خواه مثل سعدی 100 سال عمر ببینی، از دامن امیدت گل دسته ها بچینی. تو را آرزو داریم دولت و گنج، ببینی 100 سال عمر بی درد و بی رنج. مولودی نکو مبارک باشد. تو بختی مادری، تو بختیاری، پدر را تکیهگاه در روزگاری. زی تو داریم همه امیدواری، چون آمد در جهان شادی بیاری. مولود مبارک باشد. آرزومندم که شاه بیت غزل باشی، بخوان زندگانی بهتر از قند و عسل باشی. با همین تمنیاتی پر از مهر و صمیمی اینجا ترانه را چون تحفه زادروزی تقدیمتان میگردانیم. پذیرا باشد. میلاد عمر مبارک باشد.
دل بندم جان و جگر بندم فرزند دل بندم جان و جگر بندم هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم دور و گوهر مایی شمس و قمر مایی هم تاج سر مایی فرزند دل بندم دور و گوهر مایی شمس و قمر مایی هم تاج سر مایی فرزند دل بندم فرزند دل بندم جان و جگر بندم فرزند دل بندم جان و جگر بندم هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم جان پدر و مادر از ما و تو داناتر در زندگی بخت آور فرزند دل بندم جان پدر و مادر از ما و تو داناتر در زندگی بخت آور فرزند دل بندم فرزند دل بندم جان و جگر بندم فرزند دل بندم جان و جگر بندم هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم فرزند دل بندم جان و جگر بندم فرزند دل بندم جان و جگر بندم هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم فروغ دیدگانتان کم نگردد غمی بر شادیتان زم نگردد نهال عمر خود دلشاد بینید نهال آرزوهایتان خم نگردد با چنین آرزو و امید بار دیگر آن نفرانی که جشن زادروزی و یا دیگر صحنه‌های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند صمیمانه و صدقاً تبریک و تهنیت میگوییم. آرزو میکنیم که سعادت زندگی، پیروزی و خوشروزی همیشه نصیبتان باشد. چون فصل سرد زمستان است آرزو میکنیم قلبهایتان گرم باشد، خانه‌تان پر از گندم، فیض و برکات و شادی و خرسندی حکم فرما باشد. بخاری هیزم هوای سرد و برفی بوی دود خانه گاه کل عطر زندگی خواهد بود. زیباترین حسها را برایتان آرزو میکنیم. عزیزان دل، شبتان پر از سرور و شادمانی باد. زمان وفاداری و حق و ناحق بودن هر کسی را ثابت میکند، نه زبان. همیشه هر زمان خود را، هر دقیقه و ساعت خود را غنیمت بدانید، به قدر همدیگر برسید. پروردگارا در این شب زیبای زمستان به خواب دوستان آرامش، به بیداران آسایش، به زندگیشان نشاط، به عشقشان ثبات، به عهدشان مهر و وفا، به عمرشان عزت و به رزقشان برکات و به وجودشان صحتمندی و سلامتی را عطا فرما. با همین امید و آرزوها اینجا نکته می‌گذاریم به برنامه امروزه.
پای خدمت شما با مهر و محبت صمیمی قرار داشتیم. راوی برنامه من دلافروز حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالف. سلامت و پاینده باشد. خدا حافظ. زاد روزت مبارک. زاد روزت مبارک.